سلام، من شیدم و تو این ویدیو میخوام آموزش دوخت زنجیره تک قلاب رو بهتون آموزش بدم. روبان رو از یک نقطه روی سطح پارچه بیرون میاریم و در جایی نزدیک نقطه قبلی داخل پارچه میکنیم، ولی کل روبان رو داخل پارچه نمیکشیم. سپس از جایی در بالای کوک‌های قبلی سوزن رو بیرون میاریم و از وسط روبان رد میکنیم و در همان نقطه سوزن رو به زیر پارچه میبریم. خب خیلی به راحتی بهتون یاد دادم که چطوری میتونید زنجیره تک قلاب رو بدوزید. حالا با استفاده از همین مدل دوخت، یعنی زنجیره تک قلاب، میریم که یه گل خوشگل بدوزیم.